Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez super bien. امروز در این ویدیو میخوایم یک اصطلاح دیگه در زبان فرانسه رو با هم دیگه کار کنیم و اون اصطلاح هم Je me suis rendu compte هستش. اما قبل از اینکه بریم سر این اصطلاح و اون رو با هم دیگه کار کنیم و معنیش رو بدونیم و کاربردهاش رو با هم دیگه بررسی کنیم، میخوام بهتون بگم که یک پلیلیست وجود داره در ویدیوهای من که فقط اصطلاحات در اون قرار داره و همونطور که میدونید در زبان فرانسه اصطلاحات بسیار کاربرد دارن، مخصوصا در گفتگوهای روزمره. بریم ببینیم که این اصطلاح به چه معنیه و چه کاربردهایی داره. اما قبل از اون میخواستم ازتون خواهش کنم اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین این کار رو بکنید، اون زنگ کنارش رو هم فعال کنید که از منتشر شدن مطالب بعدی مطلع بشین و اینکه بخش‌های دیگه کانال داستانخوانی به زبان فرانسه، پاریسگردی و معرفی دانشگاه‌های فرانسه هستش. بریم ببینیم Je me suis rendu compte به چه معناست و چه کاربردی داره. On y va. خب دوستان و اما اصطلاح Je me suis rendu compte. این اصطلاح در مواقعی به کار میره که ما متوجه یه موضوعی میشیم به طور ناگهانی. در واقع این موضوع رو یهویی کشفش میکنیم و این موضوع میتونه غافلگیر کننده باشه و اینجا از این اصطلاح Je me suis rendu compte استفاده میکنیم. در واقع همون تقریبا میتونیم بگیم که متوجه شدن خودمونه، اما به صورت دیگه ای. Par exemple, hier, je suis sorti de chez moi et j'ai fermé la porte. Après, je me suis rendu compte que j'avais oublié mes clés à l'intérieur de chez moi. میگه دیروز من از خونه خارج شدم، در رو بستم و بعد از اینکه در رو بستم متوجه شدم که کلیدا رو داخل خونه جا گذاشتم. یه بار دیگه Hier, je suis sorti de chez moi et j'ai fermé la porte. Après, je me suis rendu compte que j'avais oublié mes clés à l'intérieur de chez moi. مثال بعدی میتونه این باشه. Au moment que nous arrivons à la piscine, je me suis rendu compte que j'avais oublié le maillot de bain chez moi. زمانی که ما به استخر رسیدیم من متوجه شدم که مایومو خونه جا گذاشتم. Au moment que nous arrivons à la piscine, je me suis rendu compte que j'avais oublié les maillots de bain chez moi. یک بار غافلگیرش کرده. این اتفاق شاید برای خیلی از ما پیش بیاد. البته خیلی وقته که دیگه استخرام تعطیل شده و شنا نمیتونیم بکنیم اکوز دو پاندمی. اکوزدور و گقسعه رو در یک ویدیوی دیگه براتون حتما میگم کاربردهاش رو که چیا هستش. و اما مثال بعدی که میتونیم داشته باشیم Je suis allé à la fac et je me suis rendu compte qu'il est fermé à cause de pandémie. میگه من رفتم به دانشگاه ولی متوجه شدم که دانشگاه بسته است به دلیل همهگیری کرونا. Je suis allé à la fac et je me suis rendu compte qu'il était fermé à cause de pandémie. و یک مثال دیگه هم میتونه این باشه. Hier, j'ai
cuisiné le riz et je me suis rendu compte que j'avais oublié de mettre du sel. دیروز برنج درست کردم اما متوجه شدم که یادم رفته بوده نمک بزنم. Hier, j'ai cuisiné de riz et je me suis rendu compte que j'avais oublié de mettre du sel. خب دوستان این اصطلاح je me suis rendu compte با هم دیگه یه مروری کردیم که چه کاربردهایی داره و مفهوم کلیش رو امیدوارم که متوجه شده باشین. البته چیز خاصی هم نداشت، خیلی سخت نبود، اما استفاده کردن ازش خیلی میتونه به ما کمک کنه توی روون صحبت کردن. je me suis rendu compte متوجه شدم، به یک باره یه موضوع غافلگیرم کرد و همینه. امیدوارم که مفید بوده باشه براتون. اگر کانال رو سابسکرایب نکردین ازتون خواهش میکنم که این کارو بکنید، من رو حمایت کنید. هر روز یک اصطلاح رو براتون خواهم گفت و امیدوارم مفید باشه و قدمی باشه در جهت یادگیری راحت و قابل فهم و قابل درک زبان فرانسه برای شما عزیزایی که علاقه‌مند به یادگیری زبان فرانسه هستید. À bientôt, au revoir.